پیشانی سختی است سنگ که رویاها در آن مینالند، بی آب مواج و بی سر به یخ زده. گرده است سنگ تا بار زمان را بکشد و درختان اشکش را و نوارها و ستارهایش را. بارانهای تیره‌ای را دیدم من، دوان از پی موجها که با زبان بلند بیخته خیش برافراشته بودند تا به سنگ پاره پرتابیشان نرانند. سنگ پاره‌ای که اندامهایشان را در هم می‌شکند بی آنکه به خونشان آغشته کند. چرا که سنگ دانه‌ها و ابرها را گرد می‌آورد، استخوان‌بندی چکاوک‌ها را و گرگان سایه روشن را، اما نه صدا برمی‌آورد، نه بلور و نه آتش. اگر میدان نباشد، میدان و تنها میدان‌های بی‌حصار. کار از کار گذشته است. باران به دهانش می‌بارد، هوا چون دیوانه‌ای سینه‌اش را گود بانهاده و عشق غرقه اشک‌های برف خون را بر قله گاوچر گرم می‌کنند. چه می‌گویند؟ سکوتی بویناک برآسوده است. ما ایمو در برابر ما از خیش می‌رود این تخت بند تن که طرح آشکار بلبلان را داشت و می‌بینمش که از حفره‌های بی انتها پوشیده می‌شود. اینجا نه کسی می‌خواند، نه کسی به کنجی می‌گرید، نه مهمیزی زده می‌شود، نه ماری وحشت زده می‌گریزد. اینجا دیگر خواستار چیزی نیستم من. چشمانی به فراخی گشوده برای تماشای این تخت بند تن که امکان آرامیدنش نیست. اینجا خواهان دیدار مردانی هستم که آوازی سخت دارند، مردانی که حیون را رام می‌کنند و بر رودخانه ها ظفر می‌یابند، مردانی که استخوان‌هاشان به صدا در می‌آید و با دهان پر از خورشید و چخماق می‌خوانند. خواستار دیدار آنانم من، اینجا رو در روی سنگ در برابر این پیکری که انان گذشته است. می‌خواهم تا به من نشان دهند راه رهایی کجاست. ما الان اومدیم دم در استادیوم، بلیت نداریم و رفتیم الان پول گرفتیم مقادیری که بریم ببینیم که چجوری میتونیم بلیت گیر بیاریم. این آقایی که پشت سر من نشسته راهنمای ماست و بسیار بسیار آدم مهربونیه. بریم که رفتیم. امیدواریم که بلیت تقلبی بهمون نره. روز بازی اما کوروش کبیر داشتیم، همراهان کوروش کبیر رو هم داشتیم، برزیلی های جوگیر داشتیم، نه یکی نه دوتا، امنیت فیفا در حد ارتش چگوارا و تا دلت بخواد آرژانتینی دو آتیشه که زمین و آبی و سفید کرده بودند، عین آسمون که آبی و سفید بود اون روز و ما هم دیگه آقا فرق آسمون و زمین رو گم کرده بودیم. شاید بهتر بگم که اصلا ما شاید بین زمین و آسمون بودیم اونجا الان و شمال جنوب جهان رو هم گم کرده بودیم. همه جور آدمی برای دیدن این بازی اومده بود، حتی بچه تو شکم مادرش هم دیگه اومده بود این بازی رو ببینه. ما هم باید بلیط و بازار سیاه میخرید. چه کاتگوریه؟ نفر چقدر من نفهم دلار یه هست. نه گرفت. ایشون تنز گرفت. نه آقا گرفته ما رو خدا وکیل. نه به چند تا. داداشیم به ما چقدر داریم؟ آفتاب می‌خوریم اینجا. ما اینجاییم بابا. صبحونه‌مون ما اینجا خوردیم. بنده رسما در همین مکان و همین لحظه که مشاهده میکنید برای اولین بار در زندگی از بازار سیاه برای یه چیزی بلیط خریدم. اینم از این تیکت و بلیط ما خریدیم اینجا به قیمت تقریبا 3 برابر قیمت خودش از آقای اسمش چیه؟ اسمش هم اینجا نوشته. همین اول بسم الله چیزی که نظر من رو به خودش جلب کرد این بود که الان همه کسانی که اینجا بودند ما بودیم. درسته. الان ماییم، اونا نیستن، الان ماییم. دمت گرم. بله، ملت ما با اونا رو گوش بدن کنار و اینجا همه ما بودیم، نه چپ بود نه راست، فارغ از دغدغه‌های سیاسی و اینکه پرچم من از پرچم تو خوشگل تره و از این حرفا که خودتون دیگه بهتر میدونید. استادیوم اما
پر بود. خلاصه اینکه جام رو با کمک این آقای راهنما پیدا کردم و یکی سر جام نشسته بود، بر همین مجبور شدم همون دم در وایسم بازی رو ایستاده تماشا کنم. این آقا مشوق تیم ملی از ایران اومده بود، آدم باحال، همه رو به شور و هیجان آورد. این یکی جوگیر نمیدونم از کجا اومده بود ولی آرژانتینی بود. اینا که قطعا از ایران اومدن. این آقا شونات رعایت نکرده ولی خب این آقای شریف هم از ایران اومده بود. من هم مرتب طبق معمول مشغول انجام وظیفه الهی عبادی خودم بودم، اینستاگرام و فیسبوک و توییتر و از این حرفا. اولش نمیدونستیم چه خبره، در شوک بودیم. یه چند تا حمله که کردیم ما بیرون زمین به خود باوری رسیدیم، درون زمین که بماند. آرژانتینی‌ها شلوغ میکردن، دنبالش ما شلوغ میکردیم، ما بیشتر شلوغ میکردیم، ایران میکردیم. منتظری هست آنش انجام میشه، روی دروازه این ضربه سر به گل نشد. بالای پیدا کرده پشت مدافعان، اون جشن‌ها به جای حرکت‌های زابالتا یه لحظه اونجا برخورد. نه خبر از پنالتی نیست، میتونست پنالتی بگیره آقای مازیچ. این آقا به خاطر این پنالتی زد زیر گریه، اصلا دیگه داشت گریه میکرد از هیجان و اینها، نمیدونه چیکار بکنه. اون یکی رو نمیشناسم. یه مدت از بازی که گذشت فقط ایرانی ها بود. آرژانتینی ها ساکت شده بودن چون ایران بود که داشت همش حمله میکرد. ما که اومده بودیم نبازیم، داشتیم حالا آقا بازی رو میبردیم. آرژانتینی ها در سکوت کامل. چقدر خوب بودیم ما. نود دقیقه خوب بازی کردیم تا اینکه چیزی که بود ماند و میماند. امید داشتن بود، با هم بودن و شادی بی‌مرز رو تجربه کردن بود که ما اونجا تجربه کردیم تو اون استادیوم. برای من و شما و میلیون ها نفری که مرزهای زیادی رو پشت سر گذاشتن تا یه شادی مشترک، یه اضطراب مشترک، یه دلهوری مشترک رو تجربه کنن، چه پای تلویزیون چه روی سکوی استادیوم. شنیدن یک نام بود که لرزه مینداخت بر دلها و هم نفس شدن با ایرانی ها و خاطره مشترکی که سوغات ما شد و سالها با ما خواهد ماند. ما برگشتیم با همین لحظه های بزرگ، با این با هم شدن ها و بی‌معنا کردن مرزهایی که همیشه ما رو از هم جدا میکنه و جدا کرده. بله. برو ایگناسیو، به حیا بانگ شورانگیز حسرت مخور، بخسب، پرواز کن، بیارام، دریا نیز میمیرد.
آنچه که مشاهده کردید جمع‌بندی سفر ما به برزیل بود. سلام، من کامبیز حسینی هستم و این پلیتیک است ملت. برنامه برای نسل حسن بعد حسن که پشت گوت نشسته است و به شما میگوید که لنگش کن. آقا شما فهمیده اصلا من شما قضاوت کن این پنالتی بود یا نبود؟ Ele raspou na bola antes, por isso que você não caracteriza como pênalti. É uma ação legal. Para mim, a marcação que deveria ser marcada era escanteio na jogada. Vem aí o time da Argentina. São quase 15 minutos. Você está vendo outra vez, ó. بله اما از اونجا که در طول تاریخ هیچ وقت بدبختی ما آقا یکی دوتا نبوده، یه دفعه هم که خواستیم شگفتی ساز بشیم خوردیم به قضاوت‌های ناجوان مردانه. این البته اولین قضاوت غیر منصفانه نیست و آخرینش هم نخواهد بود. کلا ما ایران زمینی ها استاد قضاوت مورد قضاوت ناجوان مردانه قرار گرفتن و اصلا قضاوت ناجوان مردانه کردنیم. یعنی قوه قضاییه مثلا نامرد، دادگستری نالوتی، صلواتی مرتضوی. آقا اصلا این روزگار انقدر اعصاب من از دیدن این صحنه پنالتی هر دفعه میبینم خورد میشه که دیگه اصلا واقعا آقا دیگه برنامه اجرا نمی‌کنم. کلا تمامش کن آقا. کات نور رو قطع کن ببر. برنامه تعطیل تلویزیون آقا خاموش. برین دنبال فکر نان کن که خربزه آب است. تعطیل آقا. تعطیل خاموش کن. ها؟ حالا دو نکته به عنوان سخن آخر گفتن دیگه گرو گوش. دو نکته سخن آخر. دو نکته به عنوان سخن آخر. یک آنکه ملت ایران و دولت مبنایش و احساسش این است که در کشور یک قوه قضایی ما بیشتر نداریم. یک قوه قضایی بیشتر نداریم. قاضی هم کارش هم خط نشون کشیدنه. بیا بفرما. به قول آقای جاودانی گزارشگر متبحر فوتبال برف شادی میریزن. حالا یه موقع هم خط قضاوت اون برف شادی از دست داور در میره میفته وسط خیابون. ما یک قوه قضاییه نداریم که در کاخ دادگستری باشد و قوه قضاییه دیگر در خیابان نداریم. همه چپیدن تو همون کاخ دادگستری. فقط یه دونه دستگاه قضایی داریم، اونم همه قاضی‌هاش رو داورهاش رو آدم حساب میکنند اینجوری. داور تشریف میاره، اون آقا اومده چی؟ بله یه بار دیگه نشون بده. چی شد؟ مسئول محترم داور طبیعیش هم که کل سرش فلان یه بار دیگه سری نشون بده بره. یارو میاد دست بده دست هیچ کس نمیتواند به قاضی فشار وارد کند. هیچ کس نمیتواند به قاضی فشار وارد کند. هیچ کس. طلب اعدام کردن که اصلا فشار نیست. فشار هوله. فشار با هول فرق داره. فشار نده آقا، فشار نده، فشار هول نده، فشار هوله. هول با فشار. هیچ گروه فشاری حق ندارد به دادگاه‌های ما فشار وارد کند. هیچ گروه فشاری. پس ببخشید گروه فشار باید به کجا فشار وارد بکنه؟ چون یارو خودش اسمش مثلا گروه فشاره دیگه. بعد شما میگی فشار نده، یارو میگه من خودم گروه فشارم. بعد شما اسم بر فشار نده، یا اگرم میدی لاغر مثلا به دادگاه ها فشار نده.
بقیه جاها مثلا عیب نداره. هیچ گروه فشاری حق ندارد به دادگاه‌های ما فشار وارد کند یا به یک قاضی. چه جور قاضی؟ هیچ گروه فشاری حق ندارد به دادگاه‌های ما فشار وارد کند یا به یک قاضی نشسته یا ایستاده. یه جور قاضی نشسته داریم که کسی هم حق نداره بهش فشار وارد کنه، صلواتی. یه جور هم قاضی وایساده داریم که خودش به بقیه فشار وارد میکنه. ایناش اینم وایسادش. به غیر از موردی که دادگاه صالح طرف را مجرم میداند، اصل براءت همه جا جاری است. الان اینجا یکی از جاهایی که اصل براءت همه جا جاری است. یا مثلا اینجا هم قبلا اصل براءت همه جا جاری بود. اینجا همین چند وقت پیش هنوز دادگاه صالحه حکم نداده بود، واسه همینم اصل براءت همه جا جاری بود. بله، اصل براءت همه جا جاریه. حالا چطور میشه که بعضی وقتا بیل به کمرش میخوره ما نمیدونیم. من نمیگم، بیل و اینا رو خودش میگه. من فکر نکنیم، من از خودم در نمیارم، به جان تو من از خودم در نمیارم، خودش گفت. چطور میشه در بعضی از موارد این اصل براءت تضعیف میشه، بیل به کمرش میخوره؟ یعنی آقای روحانی وقتی از قوه قضاییه صحبت میکنه باید به یه زبونی بگه که هر کی بیل و کلنگو مثلا به جای سر زمین برده قوه قضاییه. بینندگان عزیز، به تصاویری که همکنون از یکی از شعب قوه قضاییه به دست من رسیده توجه فرمایید. و خلاصه سخن آخر این که خوشبختانه امروز، سخن آخر آن که خوشبختانه امروز وکلا و کانون وکلا یار و کمککار دستگاه قضاء ما هستند. حالا بعضی وقتا هم اون هیچ کسانی که نمیتونن به قوه قضاییه فشار بیارند وکلا رو واسه مددکاری برمیدارند، 18 سال میبرن براز جان واسه تبعید و خوشحالی. اینهاش خبر رو مشاهده میکنید. عبدالفتاح سلطانی در دادگاه بدوی به 18 سال زندان محکوم شد. وکیل آدم حسابی مملکت. یا مثلا یه دفعه یکی از مددکارای قوه قضاییه پا میشه میره مسافرت، بعد فرداش برمیگرده میبینه خونش مددکاری شده. خندان بذار. جامعه ما برای یه روز سفر رفتیم، من و خانمم، بچه‌ها پیش خاله‌شون از صبح رفته بودن. بعد زودتر از ما اونا برمیگردن خونه میبینن که در شکسته شده، یعنی دیلم انداختن در و گفتشو شکستوندن و داخل خونه به هم ریخته است. همه جا کمودا و همه لباس‌ها و وسایل ریختن بیرون، هر چی پاکت نوکت کار واردی کردن، ظاهرا چیزایی بردن که داخل متوجه میشه که سری طلا جواهر و اینجور چیزا رو مثل که علاقه داشتن ببرن. بله، و اینک حسن روحانی باید قدردان وکلای شریف دادگستری باشیم. هستیم به خدا، همش داریم از وکلای شریف دادگستری قدردانی میکنیم. اصلا گاهی خودشونو با موکلاشون با هم جماعتی 56 سال میفرستیم مرخصی. اینها 7 تن از دراویش گنابادی و وکلای آنها، یارو متهم و وکیل همه خانواده، بچه، نوه، فلان، همه رو با هم جماعتی فرستاده زندان 56 سال. در هر حال اگر تفسیر و استنباط شورای محترم نگهبان، اگر تفسیر و استنباط شورای محترم نگهبان حصر نباشه، نگرد برگرد این تصویر رو میشه
آقا یه بار دیگه بذار اینو بیار برگرد. اون کی بود اونجا؟ برو آها همین بیا جلو. این آقای فیروزآبادی اینو چیکار میکنه؟ ایشون الان دقیقاً چیکار میکنه اونجا؟ بیا تو. همین آقای فیروزآبادی رفیق شیش جدید حسن روحانی نشسته که نذاره کسی به قوه قضاییه فشار وارد کنه. الان ایشون قاضیه، وکیل، مستمع آزاده، به عنوان نماینده جامعه دامپزشکان اومده اونجا. نکته سومش چیه؟ و نکته سوم اجتهاد پویاست در امر قوه قضاییه. این که ایشون کلا می‌خواست که دو تا نکته بگه. دو نکته به عنوان سخن آخر. اول نکته آخر رو میگه، بعد و سخن آخر آن که بعد نکته سوم میگه. و نکته سوم اجتهاد پویاست. بعد کیروش بیاد یه نظمی به سخنرانی اینا بده. ملت هم صلواتشو میفرستن، میره به کارش. ایشالله تا هفته قوه قضاییه سال بعد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب اجازه بدید یک بار دیگه از قضاوت ناجوانمردانه حرص بخورید. توپو زد، بعدش در ادامه اینجا زد، مچ پای چپ اشکان رو زد. این تصویر دیگه کاملا نشون میده توپو زد، بعدش میاد و قشنگ پای چپ اشکان رو میزنه. اصلا باورم نمیشه. پنالتی بود. 100% پنالتی بود. 100% پنالتی بود. 100% پنالتی بود. نتیجه عوض میشد، زندگی همه عوض میشد. میزدیم. دقت کن. داستان چیه؟ داستان اینه که تیم ملی والیبال بی سر و صدا داره کار خودشو میکنه. مسئولان مملکت اصلا خبر ندارن چنین تیمی وجود داره. چرا؟ چون والیبال نه تو ایران ورزش محبوبیه، نه توش قدرت و شهرت هست، نه هزار تا فساد و کسادکاری دیگه. جدیدن البته یه دفعه تو خبرا میاد که آقا یه تیمی از ایران ایتالیا رو برده یا مثلا برزیل رو زده. ملت استاتوس تو فیسبوک کوروش آسوده بخواب که ایتالیا رو زدیم. مسئولین هم از روی استاتوس های فیسبوک ملت میفهمن که ایران تیم ملی والیبال هم داره. از اونور در عوض توی فدراسیون فوتبال هر جناح سیاسی 4 تا حاج آقا و مهندس دکتر و برادر بسیجی و سردار سپاه گوشه توی این تیم و اون تیم. همین میشه که از لباس تیم ملی تا مدل موی بازیکن‌های تیم تا مهمونی رفتنشون تا قلیون کشیدنشون میشه اسباب دردسر. آخرش هم زمزمه میکنن که همین یه دونه مربی درست حسابی که نشسته سرجاش داره رشد و پیشرفت رو برای فوتبال ایران میاره باید عوض شه. کی؟ کارلوس چی شده؟ کی؟ کیروش. اگر تصمیم گرفته بشه که کیروش عوض بشه باید بگم که با منطق جمهوری اسلامی دلایل زیادی برای برکناری ایشون وجود داره. اول اینکه مربی با دیسیپلینیه که این خودش جرمه. دیسیپلین در ایران جرم، نظم جرمه. دوم اینکه در مجموع نتیجه میگیره که اصولا در ایران تنها چیزی که مهم نیست نتیجه گیری دراز مدت و در مجموعه. همین کیروش اگر گفته بود من دور سر رهبر حاله نور دیدم، الان اسمش رو گذاشته بودن کوروش، شده بود وزیر ورزش با تابعیت ایرانی. سوم این که آقا موفق شده تیم ایران رو ببره جام جهانی. بعد 8 سال فوتبال ایران در رده‌بندی فیفا در آسیا در مقام اول قرار بگیره. همین آقا رفتن به جام جهانی خودش به تنهایی جرم بزرگیه. این یعنی تلویزیون باید در هر مسابقه مواظب لباس و فلان و کوفت این خانم‌ها زنان تماشاگر ایرانی میرن اونجا جام جهانی فلان این حرفا ما با اونها. یا اصلا همین که اعضای تیم مربی خودشون رو دوست دارن و بهش احترام میگذارن این خود جرمه. حالا اصلا این اصلا مهم نیست. اصلا اینا مهم نیست. همین که کیروش خودش شخصا گفته که دوست داره مربی تیم ایران باقی بمونه، فردا ممکنه مثل ریچارد فرای بگه من رو در ایران دفن کنید که این خودش خیلی جرمه. تازه میشه اول مصیبت. همه اینا به کنار، کیروش موفق شده استعدادهای برجسته رو به تیم ملی دعوت کنه در کشوری که فراری دادن استعداد از کشور چیه؟ بنگ بنگ هنر مسئولان کشوره. این خودش جرم بزرگیه. تیم ایران آقا باید تیم ایران باید در سال 2015 در جام ملت‌های آسیا در استرالیا حضور پیدا کنه. یعنی یک مربی جدید فقط یک سال وقت داره تا تیم ملی رو آماده کنه که چی؟
قهرمان آسیا بشه. البته آقای کفاشیان گفته که کیروش چون چند میلیون دلار دستمزد میگیره که اصلا اصولا به حرفای آقای کفاشیان اعتماد نمیشه کرد. خودش گفته من آدم خیلی ریلکس و غیر قابل اعتمادی هستم. ولی مربی جهانی، آقا، برادر، خواهر، کفاش، نمیدونم، مسگر، آهنگر، مربی جهانی پول جهانی میگیره. اصلا چند میلیون دلار هم اصلا گرفت برای کشوری که این همه منابع داره، نفت و فلان، یا چند میلیون دلار برای فوتبالی که ملت رو با هم دیگه متحد میکنه، خوشحال میکنه. پول کمیه، بهای کمیه که برای خوشحالی مردم پرداخته میشه و فقط کافیه که بگید برادران یه مقدار کمتر اختلاس کمتر بکنن تا پول این مسئله کیروش جور بشه، همه خوشحال خن. چون که قطعا این پول حاصل زحمات کیروش هست و میشه با همین پول دستمزد ایشون رو پرداخت. اصلا یکی نیست بپرسه که این قاضی مرتضوی آقا که به اندازه 15 تا اتاق پرونده مجرم بوده، هیچ پرونده داره، مجرم اینه، این چرا مثلا راست بگرده؟ بعد شما گیر به این کیروش چرا مثلا نفهمینا که چرا وظیفه و مسئولیت درست انجام دادی؟ برید آقا یک بار دیگه 90 دقیقه نه بیشتر بازی ایران و آرژانتین رو ببینید، بعد کیروش رو بندازید بیرون، به جاش ممامایلی رو بیاره بذاره بره. میساقی اکبر میساقی ها. آره اصلا مرفابی اکبر نادر دست نشان والا. برنامه ما در اینجا به پایان میرسه. من خیلی ممنونم از اینکه شما تماشاگر این برنامه بودید تا اینجا. قبل از اینکه برم یه چیز خیلی کوتاه اگر وقت داریم که دیدم هفته پیش جالب بود برام بگم بعد برم. وقت داریم؟ برای اولین بار در تاریخ بشریت ایرانی اتفاق بسیار بسیار مهمی در فرهنگ بشر ایرانی در همین هفته گذشته افتاد که بسیار بسیار رویکرد جدیدی از مرام، معرفت، خودشناسی، دیگرشناسی و کلا به معنای واقعی کلمه ایرانی بازی رو به بهترین حالت ممکن به اعلا رسوند و معنای واقعی ایرانی بازی رو به همگان ثابت کرد و ما انگشت به دهان ماندیم که پس اینجوری هم میشه کردن شد. ایران به آرژانتین باخت، نتیجه رو واگذار کرد و برای اولین بار در تاریخ ایرانی ها به رغم اینکه نتیجه رو واگذار کردند اقدام به جشن و سرور و شادمانی کردند. چرا؟ چون مبنای قدردانی این بار واقعی شد. مبنا بر تلاش جهت بردن بود، نه صرفا نتیجه‌ای که به نفع ما نشد. مبنا عرق‌هایی بود که ریخته شد و انگیزه‌ای که با تمام وجود قصد داشت تا بهترین خودش رو به کار بگیره. برای اولین بار آقا ما باختیم و نه تنها تماشاچی‌ها از استادیوم بیرون نرفتن دقیقه 80 به حالت قهر، بلکه موندند و فریاد ایران ایرانشون گوش راه پوشان آبی و سفید رو کر کرد. این رفتار ایرانی ها مبنای جدیدی برای ایرانی بازی تعیین کرد و این جالب ترین نکته ای بود که در هفته گذشته توجه من و این دوستان من رو اینجا به خودش جلب کرد، باعث افتخار و شادمانی شد و بحث ایجاد کرد برای ما. اصلا اگر شما هم علاقمند گفتگو در این باره هستید به توییتر و فیسبوک بیایید تا بیشتر در این باره که چطور شد به رغم باخت مقابل آرژانتین ما به پایکوبی پرداختیم با هم حرف بزنیم. این آدرس توییتر هست، این یکی هم آدرس فیسبوک. از این هشتگ استفاده کنید برای بحث و گفتگو. من کامبیز حسینی هستم. شما برنامه پلیتیک رو تماشا کردید. تا هفته دیگه 10 شب تهران هوای بغل دستی تو آقا خانم برادر خواهر داشته باش. اگه نداری یکی جور کن برای خودت.